مایه اصل و نسب در گردش دوران زر است. هر کسی صاحب زر است، او از همه بالاتر است. دود اگر بالا نشیند کسر شأن شعله نیست. جای چشم ابرو نگیرد چون که او بالاتر است. ناکسی گر از کسی بالا نشیند عیب نیست. روی دریا خس نشیند، قعر دریا گوهر است. شست و شاهد هر دو دعوای بزرگی می کنند، پس چرا انگشت کوچک لایق انگشتر است؟ آهن و فولاد از یک کوه می آیند برون، آن یکی شمشیر گردد، دیگری نعل خر است. کاکل از بالا بلندی رتبه ای پیدا نکرد، زلف از افتادگی قابل به مشک و عنبر است. صایبا عیب خودت گو، عیب مردم را مگو. هر که عیب خود بگوید از همه بالاتر است.